شورای سرتاسری زنان افغانستان ضمن صدور قطعنامه خواهان تطبیق و حمایت از مواد این قطعنامه از سوی حکومت شد. تطبیق قانون اساسی، دسترسی زنان به عدالت، پایان دادن به فرهنگ معافیت، تعیین جایگاه زنان به عنوان تصمیم گیرندگان در سرنوشت سیاسی کشور، ایجاد فرصت‌های کاری برای زنان، تطبیق پالیسی آموزش و پرورش اجباری بر بنیاد قانون اساسی برای دختران از مواردی اند که زنان خواهان تطبیق آن شدند. ما مخالف هر نوع معامله سیاسی که ارزش‌های قانون اساسی، حقوق زن و حقوق بشر را نقض نماید می باشیم. رئیس جمهور کرزی با نگرانی از ناامنی‌های کنونی در کشور یک بار دیگر هر گونه معامله سیاسی را با مخالفان دولت بر بنیاد قانون اساسی برای تامین امنیت در کشور سودمند می‌خواند. ولی معامله سیاسی اگه منظورتان تو داخل وطن است، تو داخل وطن هر روز معامله سیاسی میکنم، هر روز با اعلاشم نمید. طالبا معامله سیاسی که طالبا چرا نمیکنین؟ طالبی که من با وطن خود پس حاضر میشه که باید زندگی کنه، طالبی که از می وطن است، طالبی که از می خاک است، طالبی که از ترس خارجی یا از ظلم قماندانای خود ما گریخته پناه برده به جنگ و بربادی. یک آدم بیچاره غریب بی تعلیم از وطن است، او میخواد پس به خاک خود به زمینه برابر نمیکنین که به. هرچند شرکت کنندگان شورای زنان افغانستان خواهان اشد مجازات علنی مجرمین و ویژه مرتکبین تجاوزهای جنسی در کشور شدند، اما رئیس جمهور کرزی مجازات علنی را کاربرد یک گونه خشونت عنوان میکند. تا که مستم نمیشه علنی، در مطابقت با قانون افغانستان، در مطابقت با شریعت، اونایی که اختطافچی هستند، اونایی که ظلم بر زنهای ما کردن، جایی که محکمه سرشان حکم اعدام میکنه، بالکل درست است. پشت گپ خارجام نمیگردیم. اعتراضای حقوق بشر دروغی اینا او دیگه پیش ما منظور نیست. نخستین شورای زنان افغانستان با اشتراک 400 زن به شمول شماری از نمایندگان شورای ملی و منظور تعیین نیازهای زنان و رفع چالش‌های موجود در برابر زنان راه اندازی شده است.